آیا هند بازی شرقی داره انجام میده یا بازی غربی انجام میده؟ چرا روابط هند و چین اینقدر امروز مهم شده و چرا این روابط پس از تغییر زاویه و میزان قدرت ایران در سطح ژئوپلیتیک دچار دگرگونی شده؟ در این تحلیل می‌خوایم در مورد روابط هند و چین صحبت کنیم، در مورد تأثیری که جابجایی سطح قدرت ایران روی اونها گذاشته حرف بزنیم و دید جدیدی از سطح تحلیل‌های بین‌المللی میخوام خدمتتون تقدیم کنم. چرا که تحلیل‌های قدیم با اون سبکی که قدیم انجام میشد، با اون نگارش ذهنی که از قدیم وجود داشت دیگه جوابگو نیست. پیش از این نظم دنیا تفاوت داشت، الان تغییر کرده، به سمت بی‌نظمی داریم حرکت میکنیم. بنیان‌های فکری دنیا باید عوض بشه، خصوصا در بخش تحلیلی. تحلیل بسیار مهمیه، تخصصی. بخش اولش رو امروز خدمتتون تقدیم میکنیم. تا انتها با ما همراه باشید. به نام خدا، سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمتتون هستم. میلاد رضایی هستم و امیدوارم که با این تحلیل بتونیم یک افق دید جدیدی خدمت دوستان ارائه بدم. دوستان دقت داشته باشید، یک موضوعی که من بارها و بارها در این چند سال تکرار میکنم اینه که ما 4 مرحله نظم دنیا داشتیم که امروز در مرحله 4 یعنی نابودی نظم دنیا قرار داریم. وقتی تو این دوره هستیم و نظمی که در دنیا بوده داره نابود میشه و ما دوباره به سمت جنگ‌های جهانی حرکت میکنیم، یعنی دوره 4 تمام میشه و دوره اول که آغاز جنگ‌های جهانی شروع میشه، دیگه نمیتونیم با اون سطحی که قبلا در زمانی که نظم دنیا وجود داشت مثل نظم آمریکایی بیام حوادث رو تحلیل کنیم، روابط کشورها رو تحلیل کنیم. اشتباهی که امروز داره رخ میده و دلیلی که امروز من این تحلیل رو خدمتتون ارائه دارم این بود که یکی از همکاران تحلیلگر من با من ساعت‌ها بحث داشتیم خدمتشون و ایشون عقیده‌اش این بود که پاکستان داره به ایران نزدیک میشه و هند از ایران دور میشه، در صورتی که چنین چیزی نیست و بهشون هم ثابت کردن و قبول کردن. حالا من گزیده‌ای از اون صحبت‌هایی که تخصصی بود بین من این عزیز تو این بخش خدمتتون تقدیم می‌کنم. اگر واکنش و بازدید خوب بود حتما بخش تخصصیش رو حتی شده در سایت قرار میدم. دوستان دقت داشته باشید که چند نکته رو ما باید روش تمرکز کنیم وقتی میخوایم تحلیل داشته باشیم، مخصوصا در مورد روابط ایران با بقیه دنیا. به این نکات باید خیلی دقت داشته باشیم. یکی این که اول دوره نظم آمریکایی گذشته، در دنیا قبلا نظم آمریکایی بود، یعنی مرحله سوم. امروز مرحله 4 نابودی اون نظم رو داریم میبینیم و به سمت یک بی‌نظمی مطلق که آغاز جنگ‌های جهانی است داریم حرکت میکنیم. دوم اینکه ایران قبل از این تا سال میشه گفت 2018 تا 2020 حتی یک قدرت منطقه‌ای یا نهایتا یک قدرت فرامنطقه‌ای بود، اما بعد از 7 اکتبر ایران رسما اومد هژمون خودش رو احیا کرد و بازسازی کرد. هزینه‌ش هم زیاد بود و هزینه بسیار زیادی دادیم، بزرگانی از دست دادیم، اما اون هژمون تثبیت شد و امروز ایران در سطح یک هژمون داره، هژمونی که تازه احیا شده داره فعالیت میکنه. این چیزی است که امثال زیبا کلام ها، امثال اون کذاب ها نمیخوان شما متوجه بشید، میخوان شما رو تو همون سطوح قبلی تحلیلی نگه دارن، شما رو مقصر جلوه بدن، بگن ایران مقصر حمله فلان به ایران بوده، ایران مقصر حمله آمریکا به ایران بوده و اصلا ما اشتباه داریم راه میریم، باید بریم تسلیم بشیم. در صورتی که از این مرحله خیلی وقت عبور کردیم، ما وارد مرحله جدیدی شدیم که هژمون ایران داره احیا میشه. در دوره احیای این هژمون تا زمان تثبیتش هستیم. اگر سوریه از دست نرفته بود امروز شاید بعد از اون آتش‌بسی که در غزه ایجاد شده ما هژمونمون تثبیت شده بود، ولی الان هنوز چون سوریه رو از دست دادیم نیاز داریم که 2 تا قانون جدید به بخش‌های مختلف اضافه بشه. قانون سرزمینی نیست، قانون قدرتی است که در بخش ژئوپلیتیک منطقه نیاز داریم و یکی هم فرامنطقه‌ای. وقتی این 2 تا ایجاد بشه ما دیگه به یک هژمون تثبیت شده میرسیم. یکی از اون قانون‌ها ونزوئلا هست. اینجاست که شما می‌بینید چرا آمریکایی‌ها دارن بالا پایین میپرن که هر جوری شده ونزوئلا رو از چنگ ایران بکشن بیرون، از چنگ محور شرق بکشن بیرون. خیلی مهمه این نکات. حالا اینها رو ان شاءالله به زودی بحث‌های تحلیلی تصویری که شروع بشه اونجا کامل اینا رو خدمتتون عرض می‌کنم. بریم سراغ تحلیل خودمون. دوستان دقت کنین، شاید کمتر کسی باشه که وقتی نگاهش به مرزهای شمالی هیمالیا میفته بتونه پیچیدگی و اون فرایند رابطه بین هند و چین رو درک کنه. واقعا سخته، خصوصا تو این دوره. چرا که از سال 2000 به بعد وقتی چین به سمت یک ابرقدرت حرکت کرد، آمریکایی‌ها اومدن یک کاری کردن. بازاری که قبلا دست ژاپن بود،
اینها در دهه 90 سپرده بودن به چین، اومدن از چین بگیرن بدن به هند و هند تبدیل بشه به ژاپن دومی، کشوری که در اوج تکنولوژی هست. ببخشید عرض کردم هند، منظورم چین بود. چینی‌ها بشن به سرنوشت ژاپن تبدیل بشن، یعنی یک کشوری که تکنولوژیش در اوج هست اما بازار فروش نداره. چرا؟ چون مواد تولیدیش گران هست، مواد تولیدیش خیلی گرانتر هست. رقبای خیلی سنگینی مثل چینی‌ها اومده بودن در زمانی که ژاپن بازار در دست داشت و اینها مثلا اگر ژاپن از یک لیوان یک برند دو برند خیلی خوب تهیه می‌کرد با یک قیمت مثلا $100، چینی‌ها اومدن از این لیوان 100 برند درست کردن، هر کدومش مثلا $10 $20 تا همون $100 و یک بازار رو به صورت کلی اشباع کردن. عملا دیگه ژاپن رفت تحت لیسانس کالاهای لوکس، تمام، و اقتصادش واقعا دیگه رفت کنار. آمریکایی‌ها بهش اجازه ندادن رشد کنه چون از اقتصاد آمریکا داشت جلو می‌زد و برهه‌ای هم جلو افتاده بود. حالا همین اتفاق واسه چین افتاد. آمریکایی‌ها دیدن چینی‌ها دارن قدرت میگیرن در بخش اقتصادی و از اون مهمتر دارن قوانین رو زیر پا میذارن، قوانینی که آمریکایی‌ها گذاشته بودن. قرار نبود چینی‌ها بیان جاسوسی صنعتی کنن و در بخش‌های تکنولوژی صاحب سبک بشن. نهایتاً قرار بود تولیدات کارخانه‌های آمریکایی رو تولید کنن و کاری که اومد انجام داد آمریکا همین بود، یعنی از چین اومد بگیره بده به هند. زیرساخت‌ها در هند ایجاد شد و قرار بود هندی‌ها رشد کنن چون نیروی کار جوان داشتن. چین داشت به سمت پیری حرکت میکنه الان و قرار بود هند بیاد جای چین رو بگیره و این چرخه قرار تکرار بشه، یعنی هرگز اجازه نمیدن هندی‌ها به چینی که امروز هست تبدیل بشه. یعنی تا یه جایی می آوردنش بالا دوباره ازش میگرفتن، مثلا میدادن به مالزی، اندونزی، اون جایی که جمعیت زیاده و این چرخه تکرار میشد تا جایی که آمریکا به یک تکنولوژی برتر یک نسل یا دو نسل بالاتر برسه، مثلا در سطح هوش مصنوعی. اونجا دیگه امکان کپی برای این افراد و این کشورها نبود. حالا چین چرا اومد بازی رو زیر پا گذاشت؟ چون اومد در بخش هوش مصنوعی، در بخش ترانزیستورها و ساختارهای الکترونیک ریز اومد سرمایه گذاری کرد، علمو به دست آورد، تراشه ها رو شروع کرد طراحی کردن. در سطح آمریکا اومد قدم برداشت، الان به خوبی داره میرسه و به زودی جلو میزنه. خب این احساس خطر برای آمریکا بود. در بخش نظامی چینی ها به سرعت دارن رشد میکنن، بسیاری از جاها اومدن آمریکا رو گرفتن و در برخی جاها فقط مثل دریا عقب موندن که اونم داره به سرعت بهش میرسن. اینجاست که آمریکا هجومی اومد جلو اما نتونست کاری پیش ببره و چین عملا شده رقیب اصلی آمریکا. چند سال دارم خدمتتون میگم. حالا چه روابط هند و چین چرا تغییر کرد؟ ببینید چینی ها وقتی دیدن آمریکایی‌ها دارن این کار انجام میدن و میخوان تجارت رو از چین بگیرن ببرن به هند، اومدن دو تا کار انجام دادن. یادتون نره چین و هند از قبل با هم دیگه یک دشمنی داشتن، رقابت ژئوپلیتیکی داشتن و در حدی که رقیب تا حد دشمن با هم دیگه برخورد میکردن. چینی ها اومدن از بازار استفاده کردن. شرکت های چینی اومدن در هند و گفتن آقا آمریکایی اومدن دارن توی هند سرمایه گذاری میکنن و میخوان صنعت رو بیارن اینجا شما تولید کنید. شما نهایتا میشه یه تولید کننده صرف، همین. ما میایم به شما انتقال تکنولوژی میدیم و همین کارو کرد. روسیه هم اومد وسط. روسیه در بخش نظامی اومد، چین در بخش اقتصادی اومد و بخشی از تکنولوژی های خودش رو به هند انتقال داد. مثلا خودروهای برقی و حتی موبایل هایی که امروز در هند داره درست میشه از تکنولوژی هست که چین به اینها داده و هندی ها بازار هند با چین به سرعت به هم نزدیک شد. امروز چینی ها میلیاردها دلار در هند سرمایه گذاری کردن. برای اینکه فقط درک کنید این اعداد چقدر نزدیک هستن، من فقط دو تا نمونه خدمتتون عرض میکنم. ببینید سال 2024 یعنی پارسال هند 48 میلیارد دلار کالای وارداتی از چین داشته. دقت داشته باشید این کالاهایی بودن که خام محسوب میشدن اکثرا، یعنی به عنوان یک بخشی از یک تکنولوژی وارد هند میشدن. هند ساختار اقتصادی و صنعتی خودش رو روی اینها قرار داده. اونها رو برمی داشت، مثلا میگم دوربین رو برمی داشت، پنل موبایل رو برمی داشت، سرهم میکرد به عنوان یک موبایل هندی میفروخت و این 48 میلیارد دلار رو ضرب 5%، 5 برابر کنید و این خروجی مثلا 200 میلیارد تا 300 میلیاردی تو بازار تولیدی هند محسوب میشه. ظرفیتش رو عرض میکنم و نمیگم حتما اینقدر فروختن، یعنی هندی ها اینقدر تولید کردن، بخشیش حتما در داخل هند مصرف شده، بخشیش خارج از هند مصرف شده. غیر از اون مثلا خودروسازی چین اومد در هند سرمایه گذاری کرد و اون شرکت BYD انتقال فناوری انجام داده، بخش خودروهای الکترونیک هند رو در دست گرفته
156 میلیون گوشی که بر اساس تکنولوژی چینی هستن در هند پارسال فروخته شده. فقط 156 میلیون گوشی. ببینید شوخی نیست اصلا عددشا. جمعیت هند میلیاردیه و تو یک سال 156 میلیون گوشی فروخته. خب این گوشی ها زیرساخت داره، خدمات پس از فروش داره، اینها همه مربوط به تکنولوژی چینی صرف است، یعنی هیچ ربطی به آیفون و شرکت‌های اروپایی و آمریکایی نداره. و این اعداد در بخش مواد اصلی معدنی سر به فلک میذاره، خصوصا مواد کمیاب. هندی‌ها دیدن که اگر چینی‌ها بخوان میتونن هند رو تحریم کنن. بلایی که سر آمریکا اومد و ترامپ زانو زد جلوی چین، رفت به چین، قراردادش اصلاح کرد، تعرفه‌هاشو کم و زیاد کرد که چینی‌ها مواد خام کمیاب خاکی رو به آمریکا صادر کنن. هند اینو دید و میدونه اگر چین بشنوه بیچاره میشه تو بخش اقتصادی و نمیتونه رشد کنه. هند جمعیت جوانی داره که نیاز داره کار براش تولید بشه. حالا اینها رو شما در بخش اقتصادی به شدت به هم نزدیک شدن. روسیه اومد در بخش نظامی وارد شد، اومد پروژه‌هاش رو با هند مشترکاً شروع کرد کار کردن، تولید کردن. یعنی اینجوری نبود که فقط صادر کنه. عملاً بخشی از صنعت نظامی هند با روسیه گره خورده و هند بازی شرقی که امروز داره انجام میده بخشش بابت همین نزدیکی‌هایی است که هند و چین هوشمندانه انجام دادن. و البته ضلع سوم ایران دو روش اینجا وارد شد، یک روش مستقیم، یک روش غیر مستقیم. روش مستقیم جز اون اتحاد چین و روسیه بود علیه آمریکا در هند. اومد سیاست‌هایی که قرار میداد جوری چید که چینی‌ها بتونن امتیازاتی که به دست میارن، بهره برداری‌هایی که از صنعت شرق میکنن، بتونن انتقال بدن به غرب و در بازارهای جدید بفروشن. برخی از اون بازارها حتی توی ایران بود. دقت داشته باشید این زیرکی ایران داشت تو بندر چابهار یا جای دیگه. ببینید اون نقدهایی که مطرح است به هند سر جای خودش، اون مال سالهای گذشته بود. بهتون میگم یعنی چی. بخش غیر مستقیم بخشی بود که ایران به یک هژمون تبدیل شد. دلیلی که اول صحبت اینو عرض کردم همین بود. وقتی ایران به یک هژمون تبدیل شد دیگه چین و هند نمیتونن در ایران رقابت داشته باشن. دوستان دقت کنید، قبل از این ایران به عنوان یک قدرت منطقه‌ای یا نهایتاً فرامنطقه‌ای بود. نهایتاً میگه هند و چین وقتی میخواستن بیان توی ایران به این چشم نگاه میکردن که ما یک قدرت برتر هستیم، یک هژمون هستیم، میخوایم بیایم بخشی بازار ایران رو تصاحب کنیم، بیایم بخش صنعت ایران رو تصاحب کنیم، بخشیشو بگیریم برای خودمون باشه، خودمون سیاست گذاری کنیم، اگر لازم شد باهاش با آمریکا معامله کنیم. همون اتفاقی که در بندر چابهار افتاد بین چینی‌ها و هندی‌ها و ایرانی‌ها، یعنی بخشایی که به هند داده بودن، بخشایی که به اونور داده بودن. عملاً رقابت بین بندر پاکستانی و بندر چابهار ایرانی، بندر کراچی پاکستان و بندر ایرانی در جریان بود. چرا؟ چون ایران یک قدرت بود، فوقش یک کشور معمولی محسوب میشد. اما وقتی بعد از 7 اکتبر ایران شد یک هژمون، همه چیز فرق میکنه. وقتی یک هژمون شما میخوای باش برخورد کنید دیگه رقابت معنا نداره. یعنی چین و هند نمیتونن رقابت داشته باشن که تو یک هژمون نفوذ کنن. تعریف عوض میشه، ساختارهای قدرت عوض میشه و اینها مجبور هستن با همدیگه کنار بیان، متحدانه وارد بشن که بازارهای بیشتری رو پیدا کنن. در گذشته ایران یک کشور مستقل بود یا هر کشوری. وقتی هژمون نباشه اینها در حد یک رقابت هستن، میگن هر چقدر بیشتر بتونن سهم بگیرن، خرابکاری میکنن، رقابت‌های ناسالم دارن. اما وقتی هژمون میشه، حتی آمریکا باشه، حتی مثلا یک کشور دیگه باشه، اینها با هم دیگه همکاری میکنن که بازارهای بیشتری در تحویل بگیرن. چرا؟ چون دیگه بحث هژمون بحث قدرته. ایران نشون داد خودش و یارانش باورمنده و میتونه ببنده بیچاره کنه اینها رو. نمیتونن رقابت داشته باشن. تو بخش زمینی بارها و بارها گفتم کریدور راه ابریشم راهی جز عبور از ایران نداره. ایرانی‌ها اجازه نمیدن کسی دیگه کاری کنه. از نظر ژئوپلیتیکی هم همینه. هند انگشت کوچیکه آمریکا تو قدرت که نیست که. آمریکا با کل ناتو اومد وسط، اسرائیل اومد، کشورهای عربی ثروتمند اومدن کریدور عرب مدو بکشن. مگه ایران اجازه داد؟ جمع شد بساطش، تمام. آقا صلح ابراهام هست، صلح ابراهیم از ترامپ اومده زمین گلف خریده، نمیدونم اینها رو بذارید کنار. توی واقعیت کریدور عرب دوست شد رفت هوا. مگه نمیگفتن زنگ زور هست، نمیدونم این کار میکنه اون کار میکنه؟ کو زنگ زور؟ چی شد؟ فقط برای که در بخش خبری رسانه ایرانی ها رو ضعیف نشون بدن، اخبار منفی به خورد شماها بدن، داستان ها رو تعریف میکنن. هر کس از مادرش غرق کرده و یه دوری خط میکشه روی نقشه، میگه آقا ایرانو فریب دادن، ایرانو دور زدن. این کریدوری که من کشیدم از این خط داره میشه. اصلا طرف معنی کریدور نمیدونست. اندیشکده زده در بخش کریدور نمیدونست کریدور چیه، به والله نمیدونست.
یه چیزی شنیده بود اصلا نمیفهمید معنی اصلی کریدور چیه. ما سالها با اینها درگیر بودیم، متاسفانه صدامون هم پخش نمیشد و اینها در ذهن و روح و روان مردم سالها کار کردن. خب کریدور عربنت چی شد؟ پرید. هیچ. هند مجبور هست بیاد با ایران رابطه برقرار کنه وقتی که پاکستان آمریکایی که در یک سال گذشته با همه همسایگان خودش غیر از چین درگیر شده، با ایران درگیر شده، به خاطر سیاست‌های تهاجمی که آمریکا بهش دیکته می‌کرد و سیاست‌های خصمانه که انجام میداد، با همه همسایگانش درگیر شده. مجبور شده با ترکیه که رقیب اصلی ایران خودشو میدونه و میگه من میخوام ایرانو حذف کنم، حالا تو واقعیت چی هست بذارید کنار. ترکیه کسی بود که میگه من کریدور زنگزور رو راه میندازم، این کار میکنم، سرشو مثل بز انداخت پایین. اومدن با پاکستان کریدوری که از ایران رد میشه رو زدن. در اوج اختلاف سیاسی، اختلاف هژمونیک، اختلاف دشمنی تمدنی که با ما میخوان ایجاد کنن که ندارن، زورشون ندارن، میخوان درست کنن که بگن ما هم هستیم. چه غربی ها بیان در ما سرمایه گذاری کنن، چین، روسیه بیان با ما کار کنیم، ما ایران رو دور میزنیم، ما ایران رو فلان میکنیم. نمیتونن. امروز همشون مجبور شدن جلوی ایران سرخم کنن. چین هم همینه. چین در حوادث آغاز سوریه که به هم ریخته بود سال 2011 و 2012، چینی‌ها اونجا وسط بودن، به نفع اعراب دیگه. اون گروه‌های تروریستی داشتن کار میکردن که سوریه سقوط کنه یا نه بشار اسد کوتاه بیاد، از محور مقاومت بیاد بیرون، اینها بتونن با جدا کردن سوریه بخشی از ایران رو دور بزنن. یعنی همزمان که راه ابریشم از ایران میخوان بزنن، یک کریدور دیگه هم از جنوب مثلا مثل همین عربمت از چین و هند بزنن و از سوریه بیاد رد شه. تونستن؟ نه. الانم که سوریه جدا شده اومدن تمام تلاش خودشون که تو هفته اکتبر و بعدش انجام دادن، نتونستن. تمام تازه برگشتن سر اینکه بیایم ما پیمان صلح آبراهام رو اجرا کنیم، 4 کشور از این ور 4 کشور از اون ور، نمادین اینها بیان تا اسرائیل تطهیر بشه و زمان کریدورها هم تمام شده. اینم قبلا خدمتتون عرض کردم. کریدور پاکستان، ایران و ترکیه که ایجاد شد ربطی به دوره کریدورها نداره. بر اساس قدرت ژئوپلیتیکی ایران مجبور شدن این دوتا برای بقای خودشون این کار رو انجام بدن. ترکیه میدونست اگر نمی اومد سراغ این طرح، پاکستان میرفت با ایران، با روسیه، با عراق، با کشورهای مثل عربی میبست و ترکیه سرش بی کلاه میموند. ترکیه که سرمایه گذار اصلی در افغانستان و پاکستان در بخش گروه‌های تکفیری هست بعد از عربستان البته، و اونجا خیلی خیلی مدارس زده، دبستان‌های به قول معروف دینی زده، مدارس دینی زده و اینها شستشوی عظیم مغزی دارن انجام میدن که اون به قول خودشون ترکیه بتونه با این گروه‌های تکفیری و بعداً ناسیونالیسم ترکی که میخواد راه بندازه یه کاری انجام بده. اما زمان نیست. خود ترکیه امروز در معرض خطر، بارها عرض کردم خدمتتون. حالا بین هند و پاکستان مجبور میشن اون رقابتشون در ایران بزنن که ایران. در چین هم همینه، بین هند و چین. دیگه رقابت در ایران معنا نداره. مجبور هستن به هم دیگه نزدیک بشن، بیان در ایران سرمایه گذاری کنن. هند از اون بخشی که کریدور راه ابریشم جدید هست استفاده خواهد کرد. وصل میشه به هند، یعنی چینی ها و هندی ها برای اینکه بتونن غربو بزنن کنار، با هم دیگه نزدیک میشن. حداقل چینی ها این کارو میارن جلو. حالا بستگی داره این روابط چقدر با هند جلو پیش بره. ببینید هند ساختارش تحت استعمار انگلیس بود و بعد تحویل آمریکا داده شد. اونجا مسئله خورده سنگین‌تر از این حرفاست که بخوایم اینقدر زود نتیجه گیری کنیم. اما دیگه اون رقابت سنتی وجود نداره. امروز هند خیلی بیشتر از پاکستان به محور شرق نزدیکه، خیلی بهتر از اون داره بازی میکنه. دیروز یک خبری من در کانال گذاشتم برای این همکار عزیزم و اون این بود: آمریکا بالگردهای آپاچی که می‌خواسته بفرسته به هند، وسط راه انگلیس گفته برگرد. اون هواپیماش زمینگیر بود و اونها رو برگردون. بوئینگ گفت قوانین نمیدونم صادراتی ما دچار یه مقدار تعقیداتی شده، حالا مشکل حل بشه دوباره میفرستیم. یاد ایران بیافتید که انقلاب کرد و وسط راه اومدن اون تسلیحات نظامی که می‌خواستن به ما بدن برگردوندن و دیگه نیومد ایران. هند هم همینه. آمریکایی‌ها فهمیدن هند داره چرخش انجام میده، تا هند رو رام نکنن این کار انجام نمیدن. و سرنوشتی که برای هند در نظر گرفتن اینه که اگر رام نشه دچار مشکلات بسیاری بشه. حالا فقط بخش ایران نیست، ببینید در بخش اقیانوس هند، اقیانوس آرام، این برش ارتباطی که بین اقیانوس ها هست، دریای چین جنوبی، تنگه مالاکا، اینها بین هند و چین ارتباطات زیادی ایجاد شده، منافع اینها مشترک شده، خصوصا وقتی که اندونزی داره جفتک‌های غیر منطقی میندازه. آمریکا در آسیای میانه داره نفوذ میکنه، ناتو اومده اونجا داره نفوذ میکنه از سمت قدرت‌هایی مثل
آمریکا و برخی از قدرت‌های اروپایی در آسیای میانه دارن پایگاه‌های ناتو رو میخوان باز کنن. ناتو بیاد اونجا هجوم بیاره و به قول معروف یک خیمه سنگینی وسط آسیا بزنه که تمرکز رو بگیره، تمرکز روسیه رو بگیره و روسیه نتونه اروپا رو فتح کنه یک دفعه، یعنی بخش زیادی از اروپا رو بگیره. خب هندی‌ها اینجا احساس خطر میکنن. ببینید هند مجبور بازی شرقی داشته باشه. حالا اینقدر که ما داریم صحبت میکنیم آیا ممکنه هند بازی غربی انجام بده؟ بله. چرا؟ چون حوادث دنیا به سمتی داره پیش میره که کسی که فکر نمیکرد پاکستان اینجوری چرخش انجام بده، دو پهلو بازی کنه، شبیه ترکیه بشه، داره میشه. هند هم ممکنه این فشارها روش اثر بذاره. بستگی به اون قدرت ساختار داخلی هند داره، سیاست داخلی هند داره. روابط چین، روسیه و ایران با هند تعریفش خیلی مهمه. سطح ارتباط هند با اسرائیل خیلی مهمه. اگر کم بشه بدونید هند بازی شرقی خودش آغاز میکنه. انتخابات آینده در هند و تغییراتی که در بخش سیاسی انجام میشه خیلی مهمه. ببینید هر چقدر به فضای جنگ جهانی نزدیک میشیم اون احزاب سیاسی میرن کنار، قانونهای قدرت در کشورهایی که سرشون به تنشون میارزه میان بالا. 2 سال این داریم صحبت میکنم دیگه خدمتتون. قانون قدرت آمریکا از، بریتانیا از، روسیه از. حالا خدا رو شکر من فقط آمریکاشو بیان کردم. شروع کردن کپی برداری همین کذاب قانون قدرت کرد، آیین قدرت شروع کرد چرت و پرت بافتن. خدا رو شکر در مورد روسیه، چین، ایران جای دیگه چیزی نگفتم. اگه گفته بودم خدا میدونه از اینها چه سوء استفاده هایی برای فریب مردم میکردن. بگذاریم در بخش اقیانوس‌ها، دریاها، جنگ آینده‌ای بین آمریکا و چین یا محور شرق در دریا خواهد بود دوستان. در اقیانوس‌ها خواهد بود. نقش اصلی در اونجا است. حالا من سعی میکنم تحلیلش آماده کنم. همین تحلیل هند شاید تحلیل اصلی 1 ماه تحقیق کردیم ما. یعنی این که عرض میکنم واقعا انجام شد، البته طور پیوسته نبوده اما 1 ماه طول کشیده. حالا من سعی میکنم اون تحلیل وقتی آماده شده اگر در سطحی بود که میشد انتشار بدم به صورت عموم در سایت بذارم. سایت نظم نوین .ir برید حتما اونجا تحلیل ها رو ببینید. اگر چون تحلیل های اصلی فقط در اون سایت قرار میگیره و حجم زیاده در کانال تلگرام قرار نمیگیره. در کانال تلگرام ایتا و البته روبیکای شهر خورشید سیتی آف سان، اونجا شما میتونید تحلیل های کوتاه و تحلیل های متوسط رو ببینید و البته اخبار مهمی که حالا این چند وقتی که این کم کار شدیم به خاطر بیماری و چیزای دیگه، ولی اونجا قرار میگیره، اونجا حضور داشته باشید اگر روز نیستید. سایت برای تحلیل های اساسی و خیلی گسترده تر و پیچیده تر است. در کل اینو عرض کنم خدمت دوستان که حالا با شروع برنامه‌های تصویری ما داریم زور میزنیم برسیم، متاسفانه هر چی میایم جلو به اون افزایش نرخ اون نمیرسیم، نرخ وسایل و دوربین این چیزا واقعا نمیرسیم و میفته عقب. حالا سعی میکنم با هر چیزی که هست این چند روز آینده اینو راه بندازیم، شروع کنیم، بالاخره بقیه وسایل ان شاءالله مکمک دوستان جور میشه. حالا عزیزی اگه خواست همکاری کنه تو این بخش خرید وسایل مثل دوربین و چیزای دیگه، بخش پیپل اونجا آدرسش هست، شماره حساب تو بخش توضیحات هست، همه آدرس پیپل هم شماره حساب. اینجا اگه لطف کنید ما میتونیم زودتر به اینجا برسیم. واقعا یه سری وسایل خریداری شده، اومدیم جلو رسیدیم جایی که پول جمع کردیم رفتیم اونجا خرید کنیم، دیدیم قیمت 1.5 برابر افزایش پیدا کرده ظرف 2 هفته. واقعا اصلا عجیب و غریبه. یعنی شما اگر بخواید خرید کنید در بازار ایران به دلار، قیمت نصف این چیزی است که در بازار است. عمدن یک گروه‌های قیمت‌ها رو بردن بالا. جنسی که $50 مثلا داره به معادل $100 فروخته میشه، $150 فروخته میشه. چیز عجیب و غریبیه. یه سری سودجو بعد از جنگ اینها چون این لیبرال ها نتونستن گفتمانشون رو جلو ببرن، میخوان با مردم فشار بیارن، داخل به هم بریزن و قیمت ها غیر منطقی جلو رفته. در بخش های اساسی مثلا یه سری مواد غذایی 3 برابر کردن عمدن و کسی هم بهشون هنوز برخورد نکرده. بگیری ردشون هم به دولت میرسه، یعنی در دولت این کار انجام نداشون، نظارت نداره از اونجا شروع بشه، انجام نمیدن. حالا مهم نیست، اینو باید خودشون رسیدگی کنن، وگرنه هزینه‌شو میدن. اینجوری نیست که حکومت ساقط بشه، هزینه درگیری باید پرداخت کنن. در کل ان شاء الله آماده بشه من این تحلیل گسترده‌شو کامل اونجا خدمتتون ارائه میدم. اما اینو در نظر داشته باشید هندی ها و چینی ها روز به روز دارن به هم نزدیک میشن. بازارهای مشترک تعریف شده با حضور ایران و روسیه در آفریقا، در آسیا و در جاهای دیگه، حتی آمریکای جنوبی. برای هند بازار سهم در نظر گرفتن که هند بتونه کارهایی که میخواد، فروش‌هایی که میخواد با خیال راحت وقتی در محور شرق بازی میکنه بپردازه و خروج پیدا نکنه از اون اتحادهایی مثل بریکس و چیزای دیگه که قبلا مال محور شرق هست. خب
و این ادامه پیدا میکنه. مطمئن باشید هندی ها هر چقدر آمریکا ضعیفتر بشه به محور شرق نزدیکتر میشن و منطقی هم همینه. ببینید تا حالا که اومدن راهشون درست بوده و با اینکه اینها به غربی ها خیلی نزدیک بودن، بخش فراماسونر در هند خیلی خیلی فعال هست، اسرائیل اونجا نفوذ گسترده بین احزاب سیاسی داره، اما جیبشون و اون پولی که تو بازارها هست اینها رو وادار کرده که بازی شرقی انجام بدن، برخلاف پاکستان که دولت امنیتی، سازمان‌های اطلاعاتی اونجا برخلاف جیبشون دارن بازی غربی انجام میدن. یعنی طرف میدونه در دراز مدت پاکستان ضربه میبینه، ممکنه به قحطی برسه، برای اینکه 2 میلیون دلار پول چای بگیره میاد یه سری کارها رو انجام میده. برخیش که اصلا از نظر دشمنی دارن این کارو انجام میدن، یعنی با ایران دشمنی دینی دارن، سلفی هستن، تو بخش اطلاعاتشون، بخش ارتششون میخوان هر جور شده منطقه رو ببرن و اون گندی که تو افغانستان کشیده بودن و بعد در سوریه پیاده کردن. خب ایران این کارو نمیذاره انجام بدن، خودشون هم میدونن و میدونن که این اتفاق نمیفته. حالا این تحلیل داره طولانی میشه، نمیخوام بیشتر از این طولش بدم. حتما سعی کنید ما رو دنبال کنید، اگر دوست داشتید ما رو به دوستانتون معرفی کنید. لایک اگر دوست صلاح میدونید، یکی از دوستان رو بهت نمیاد بگی لایک کن کانال رو، ولی خب چاره‌ای نیست، چون این لایکی که شما انجام میدید ویدیو بیشتر به بقیه نشون داده میشه و خیلی مهمه که دوستان جدیدی ویدیوهای ما رو ببینن. ما به 8000 نفر رسیدیم، کانال اون 8000 نفری شده، همش به لطف و حمایت شما از رضام بوده. حالا ان شاءالله یه جشنی میخوام بزنن رو 10000 تایی و اونجا از همتون یه تشکر حسابی اگر در حد توانم باشه انجام میدم. حتما کانال رو به دوستانتون معرفی کنید، ما رو به عزیزانتون معرفی کنید، بیان ببینن از این بحث تحلیل هایی که در فضای مجازی هست و اینها همه سیاه نمایی هست، مردم یک کمی نفس بکشن، تحلیل واقعی تر رو ببینن. طرف میاد تحلیل میکنه از اول تا آخرش ایران داره شکست میخوره، نابود میشه و بعدا تموم. ببین هیچ چیزی واقعیت و تحلیلش نیست جز خیال بافی که کرده و دلش باشه که حالا 4 تا مخاطب داره اینو میبینه دیگه نمیگه آقا این آینده باید جواب برینه، به خدا باید جواب بدید، چرا داری دروغ بهشون میگی؟ خب حالا داستان رو دینی نکنیم. فقط یه نکته من این گوشه یادم رفت خدمت دوستان عرض کنم. ببینید دوستان، در بخش آسیای مرکزی بازی کمی متفاوت‌تر از جاهای دیگر آسیا هست، اونم به این دلیل که گروه‌هایی در اون جاها نفوذ دارن، یعنی میشه اینجوری گفت قانون‌ها یا شبه قانون‌های قدرت در این کشورها به نوعی از طریق غربی‌ها آلوده شدن، چون اینها سیاستشون، اون حکومتشون زیاد رشد نکرده بود و پیشرفته نیست و 10 سال 15 سال 20 سال مثلا ایجاد شده، حالا بعد از فروپاشی شوروی میشه 22 سالگه. اینها رشد تمدنی نداشتن، تجربه کشورداری ندارن، به راحتی بازی داده میشن و اینها باید یه سری چوب بخورن، کتککاری بشه، یه ذره تو سرشون بخورن تا برگردن سمت محور شرق، برن هوا تو سرشونه. همین باکو رو شما ببینید یکی از اون جونورها هست و ایران باید اینو تنبیه کنه، نمیکنه. امارات دیگه از اون جونورها هست که ایران ولش کرده و این داره جفتک میندازه تو سودان و جاهای دیگه. ببینید خودتون. خب بیشتر از این موضوعاتون نمیشه. ان شاءالله هر جا هستید در پناه خدا باشید. امیدوارم که این مشکل بیماری و این آنفولانزایی که الان در سطح کشور پخش شده شما ازش در امان باشید و ازش دور باشید، خانواده محترم ازش در امان باشن. هر جا هستید در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.